من نمیدونم اسم این غذا چیه، مال کدوم شهره، ولی وای محشره. دیگه بادمجون تو همیشه اینجوری بپز، هرچی بخوری سیر نمیشی، از بس خوشمزه است. به نظرم این بادمجون از گوشت هم خوشمزه تره. من اسمشو گذاشتم بادمجون با طعم بهشتی. سلام به کانال آشپزی با زری، خوش اومدین. اول 2 عدد بادمجون رو پوست میزنیم و حلقه‌ای خورد میکنیم. امیدوارم که روز خوبی داشته باشیم و از تماشای این ویدیو لذت ببریم. پس تا آخر ویدیو با ما باش. دوستان در کامنت ها برامون بنویسید که از کدوم شهری کشور ما رو همراهی میکنید. خوشحال میشیم بدیم از کجا همراهمون هستین. حالا بادمجونامون رو داخل یه ظرف میریزیم و روش آب میریزیم. یه مقدار نمک میزنیم و میذاریم حدود نیم ساعت توی آب نمک بمونه تا تلخی بادمجونمون گرفته بشه. آب نمک علاوه بر این که تلخی بادمجونا رو میگیره، باعث میشه بادمجون روغن کمتری جذب کنه. خب بعد نیم ساعت داخل تابمون روغن میریزیم و میذاریم روغنمون خوب داغ بشه. حالا بادمجونامون رو که آب کشی کردیم و خشک کردیم توی تاوه میچینیم و 2 طرفش رو توی روغن داغ سرخ میکنیم. تا بادمجونا سرخ میشه بریم پیازامون رو آماده کنیم. 2 عدد پیاز تقریبا متوسط داریم که ریز خورد میکنیم. میتونید به جای 2 پیاز از یه پیاز بزرگ استفاده کنید. لطفاً ویدیوی ما رو با دوستانتون به اشتراک بذارین و ما رو به دوستانتون معرفی کنید. ممنون میشیم با لایکاتون کمک کنید بیشتر دیده بشیم. بادمجونمون 2 طرفش سرخ شد. حالا از تابه در میاریم و پیازامون رو توی همون تابه تفت میدیم. خب بریم که یه پیاز داغ بگیریم. پیازامون که سبک شد و یکم طلایی شد، گوجه فرنگی بهش اضافه میکنیم. من از گوجه گیلاسی استفاده کردم. شما میتونید 3 عدد گوجه رو درشت خورد کنید و اضافه کنید. حالا ادویه هامون رو بهش میزنیم. 1 قاشق چای خوری زردچوبه، نمک، فلفل سیاه، یکم مخلوط میکنیم و درب تابمون رو میزنیم تا گوجه هامون نرم بشه. حالا یکم هم میزنیم و با پشت قاشق گوجه ها رو له میکنیم و پوستشون رو جدا میکنیم. به همین راحتی جدا میشه. اگه هنوز عضو کانال ما نشدین، دکمه سابسکرایب رو بزن و زنگ اعلان ها رو فعال کن تا از دستورهای پخت بعدیمون با خبر بشین. خب شعله گازمون رو ملایم میکنیم و بادمجونای سرخ شدهمون رو اضافه میکنیم. بادمجونا رو با هر وسیله‌ای که دارین کاملا له کنید. حتما امتحانش کنید، مطمئنم مثل من عاشقش میشید. یه طعم بهشتی واقعی. الان 2 قاشق غذاخوری کشک رو اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم. وقتی خوب مخلوط شد، موادمون رو یه گوشه جمع میکنیم و یه طرف تابه نعنا داغ میگیریم. اینجا حواستون به تفت دادن نعنا باشه که تلخ نشه. یه کوچولو تفت میدیم و با بقیه موادمون خوب مخلوط میکنیم. این غذا واقعاً محشره. به به، ببین چی تحویلمون داد. اصلاً رنگشو میبینی گرسنت میشه. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان ها رو فعال کنید. خوشحال میشیم همراهمون باشید.
نوش جونتون.